و اما راویان اخبار و ناقلان آثار و طوطیان شکر شیرین گفتار چنین به رشته تحریر در آورده‌اند که در زمانهای قدیم خارکنی پیری بود که 2 دختر داشت، یکی خوشگل و مهربان و دومی زشت و بدجنس. روزی خارکن پیر برای کندن خار به صحرا رفت و دختر کوچکش را که همان دختر خوب و مهربان بود با خودش برد. خار میکند و دخترش خارها را جمع میکرد و روی هم میگذاشت و میبست. اتفاقاً روزی همانطور که این پدر و دختر مشغول خارکنی بودند، پسر پادشاه به شکار میرفت و از پهلوی آنها گذشت. چشمش که به دختر افتاد از زیبایی و رعنایی او تعجب کرد. انگشت به دهان گرفت و پیش خارکن رفت و گفت: ای پیرمرد، این دختر کیست؟ پیرمرد خارکن گفت: دخترم هست. پسر پادشاه گفت: دختر قشنگی داری، ولی حیف است خارکنی کند. پیرمرد که پسر پادشاه را به جایی نیاورد گفت: ای آقا، ما مردم فقیری هستیم و باید همه ما کار کنیم. پسر پادشاه چیزی نگفت و رفت. فردا باز هم پسر پادشاه آمد و با پیرمرد شروع به حرف زدن کرد. پیرمرد هم تمام زندگیش را برای او تعریف کرد و گفت که فقط 2 دختر دارد و تنها آرزویش خوشبختی آنهاست. چند روزی گذشت و هر روز پسر پادشاه پیش خارکن می آمد و با او حرف می زد. پیرمرد خارکن که می ترسید این مرد غریبه نسبت به دخترش نظری داشته باشد که هر روز به صحرا می آید، دیگر دخترش را به صحرا نمی آورد. ولی پسر پادشاه هر روز می آمد. یک روز پسر پادشاه گفت: پیرمرد، وقتی که تو دخترت را به صحرا می آوردی کارت زودتر تمام می شد. چرا او را نمی آوری؟ پیرمرد گفت: مریض است. پسر پادشاه گفت: به من دروغ نگو، من از دخترت خوشم آمده و میخواهم او را برای خودم بگیرم. مرد خارکن که هنوز هم پسر پادشاه را نشناخته بود گفت: ولی من دخترم را به تو نمیدهم. پسر پادشاه گفت: من به تو یک معما میگویم، اگر توانستی حلش کنی که هیچ، و الا من دخترت را میبرم. پیرمرد خارکن به التماس افتاد ولی فایده ای نداشت. پسر پادشاه گفت: معما این است، کاسه چینی آبش 2 رنگ است و تا فردا هم به تو مهلت میدم جوابش را پیدا کنی. پیرمرد غمگین به خانه رفت. خیلی خسته و ناراحت بود. دختر بزرگش پرسید: پدر جان چه شده؟ گفت: هیچی. دختر کوچک آمد و پرسید: پدر جان چه شده؟ گفت: هیچی. ولی دخترها آنقدر اصرار کردند تا پدرشان همه ماجرا را برای آنها تعریف کرد. دختر بزرگ گفت: به من چه مربوط است؟ اگر جوابش را دادی که هیچ، اگر ندادی خواهرم را میبرد، به من کاری ندارد. و به دنبال کارش رفت. دختر کوچکترش گفت: پدر جان ناراحت نباش، من جواب این معما را میدانم. جوابش تخم مرغ است. پیرمرد خوشحال شد و فردا به پسر پادشاه همین جواب را داد. پسر پادشاه گفت: از امروز به تو 40 روز مهلت میدهم تا برایم قبایی از برگ گل بدوزی. این حرف را گفت و رفت. مرد خارکن ناراحت‌تر و غمگین‌تر به خانه برگشت. دخترش پرسید: مگر جواب معما غلط بود؟ پیرمرد گفت: نه، ولی سنگ بزرگتری جلوی پای من گذاشته. دخترش پرسید: چه گفته؟ پیرمرد گفت: آن مرد از من قبایی از برگ گل خواسته. دختر گفت: باز هم ناراحت نباش، خدا بزرگ است، جواب این معما را هم پیدا می‌کنیم. 39 روز گذشت. فقط 1 روز دیگر باقی مانده بود. پیرمرد خیلی ناراحت بود و هنوز قبایی ندوخته بود. دخترش گفت: فردا که رفتی اگر آن مرد آمد به او بگو تو برایم از تخم گل نخ بیاور تا من برایت قبایی از برگ گل بدوزم. فردا که پیرمرد خارکن به صحرا رفت، پسر پادشاه هم آمد و گفت: قبای مرا دوختی؟ پیرمرد گفت: تو از تخم گل برایم نخ بیاور تا از برگ گل برایت قبا بدوزم. پسر پادشاه گفت: آفرین بر استادت، رحمت بر استادت. خب بگو این جواب را چه کسی به تو یاد داده؟ پیرمرد حاضر نمیشد بگوید، ولی پسر پادشاه خودش را معرفی کرد و گفت: حالا بگو چه کسی به تو یاد داده، وگرنه آفتاب فردا را نخواهی دید. پیرمرد گفت: دخترم. پیرمرد
سوار بر اسب پسر پادشاه شد و با او به شهر پسر پادشاه رفتند. پسر پیش پدر رفت و همه چیز را گفت. پادشاه از هوش آن دختر متعجب شد. پسر گفت اگر اجازه بدهید من این دختر را به زنی میگیرم. پادشاه راضی شد، ولی زن پادشاه گفت عروس من باید علاوه بر هوش خوشگل هم باشد. پسر پادشاه گفت خوشگل هم هست، ولی زن پادشاه گفت من باید مطمئن شوم. بعد سیبی به پیرمرد داد و گفت این را به دختر بده و بگو یک گاز بزند، و یک جفت کفش هم داد و گفت این را هم به پای دختر کن، و کنیزی همراه پیرمرد خارکن فرستاد. پیرمرد به همراه کنیز به خانه رفت. دختر کوچکش به حمام رفته بود. دختر بزرگ از پدرش پرسید کجا بودی؟ پیرمرد همه چیز را گفت. دختر با خودش فکر کرد که چرا من زن پسر پادشاه نشوم، و سیب را از دست پدرش گرفت و یک گاز زد. ولی چه گازی؟ با همان یک گاز نصف سیب را خورد. کفش را گرفت که به پایش کند، ولی از بس پایش بزرگ بود کفش پاره شد. کنیزک کفش و سیب را برداشت و به قصر پادشاه رفت و همه چیز را تعریف کرد. زن پادشاه گفت من سیب فرستادم که او یک گاز بزند تا ببینم دهانش چقدر است، و دهان این دختر کاروانسراست. کفش ظریف و خوبی دادم که ببینم پایش چقدر است، ولی پاهای او از پای شتر هم بزرگتر است. پسر پادشاه گفت ولی من خودم او را دیدم، دختر خوشگل و ظریفی است، و خیلی اصرار کرد که اجازه بدهند با این دختر عروسی کند. پادشاه که همین یک پسر را داشت راضی شد، و زن پادشاه هم اگرچه راضی نبود ولی رضایت داد. پسر پادشاه رفت و پیرمرد خارکن و دخترهایش را به قصر آورد. دختر بزرگ که میدانست چه کرده خودش را زیر نقاب مخفی کرد و به صورت خواهر کوچکش هم نقاب زد. جشن مفصلی برپا کردند. دختر بزرگ به پدرش گفت که نباید به پسر پادشاه بگوید که این دختر بزرگش است. عروس داماد را به حجله بردند. پسر پادشاه همین که تور را از روی صورت عروس برداشت، چشمش به دختری افتاد که تا به حال ندیده بود. پرسید تو کی هستی؟ اینجا چه میکنی؟ دختر که فکر نمی‌کرد پسر خواهرش را دیده باشد گفت من دختر خارکن هستم. پسر پادشاه گفت ولی تو آن دختری که من دیدم نیستی. دختر خارکن که دید چاره ای ندارد مجبور شد راستش را بگوید. گفت من خواهر بزرگتر او هستم و او الان در قصر شماست. پسر پادشاه پیش خارکن رفت و گفت تو را به سزای عمل زشتت میرسانم. پیرمرد خارکن دختر کوچکش را به دست پسر پادشاه سپرد و از او طلب بخشش کرد. دختر خارکن هم از شوهرش خواست که پدرش را ببخشد و همگی خوش و شاد زندگی کردند.